هستن، داستان ها افسانه هستن. امروز رمان بخش بزرگی از زندگی بشری را تشکیل داده است، در حالی که ما به واقعیت های بیشتر محتاجیم، نه به افسانه ها. امروز مرکز هالیوود، که من شخصا رفتم مرکز هالیوود رو در امریکا دیدم، همش از افسانه ها فیلم می سازن. فیلم های واقعی و مستند خیلی به ندرت دیده میشه. و همینطور مرکز بالیوود که مقابل هالیوود دارد و مقابله برخواستن، همش از افسانه ها. چرا افسانه ها؟ چرا بشر به افسانه ها رو آوردن؟ افسانه کجای آدم را میتواند بسازد؟ بیایید در دین، مخصوصا در دامن دین اسلام که همه چیزش واقعیت است. یوسف اسلام واقعی است، افسانه نیست. یعقوب اسلام واقعیت است، افسانه نیست. زلیخای اسلام واقعیت است، افسانه نیست. داوود اسلام، سلیمان اسلام، نوح اسلام، لوط اسلام، ابراهیم اسلام، اسماعیل اسلام، اینا همه واقعیت هایی هستند که در تاریخ بشر اتفاق افتاده است. قربانی کردن اسماعیل یک افسانه نیست. و آنچه در قرآن آمده است از داستان ها، همش واقعیت های حقیقی و عینی تاریخ بشری بوده است که اتفاق افتاده است. بشریت به افسانه نیاز ندارد. امروز بشر از حقایق روگردان شده، رفته به افسانه ها رو آورده است. افسانه کجا را خواهد ساخت؟ افسانه چه درد را دوا خواهد کرد؟ میبینیم در همه جا دامادش افسانه‌ای، عروسش افسانه‌ای، قهرمانش افسانه‌ای. هر قهرمانی در هر فیلمی که هست همش افسانه‌ای. بشر به حقیقت نیاز دارد، نه به افسانه ها. ما زیباهای واقعی داریم. ابراهیم اسلام از همه زیباتر است. اسماعیلش زیبا هست، حسینش زیبا هست، علیش زیبا هست، پیامبرش زیبا هست. هر آنچه را که خدای منان که یک سوم از قرآن عظیم الشان رو تاریخ تشکیل میدن، همش واقعیت های عینی هستند که یکیش هم افسانه نیست. سلیمان از تخت بلقیس است، بلقیسش، آصف بن برخیایش، همه چیزش. و همینطور ذوالقرنینش و لقمانش، هر آنچه که از داستانهای قرآنی مطرح شده است که بخشی از قرآن از داستان است و این داستانها آموزنده است و میتوانیم از هر کدام الگو بگیریم، از شخصیتهای قرآنی الگو بگیریم، از داستانهای قرآنی الگو بگیریم، از قواعد قرآنی و فرمولهای قرآنی الگو بگیریم، همش واقعیت ها هستند. بشر امروز خیال میکنه که ما وقتی از انبیا خودمان را بریدیم و از اوصیا خودمان را جدا کردیم به سعادت میرسیم. هیهات که به سعادت برسیم. بله، در حدود عالم فیزیک و ماده میتوانیم توفیقات را به دست بیاریم و گام های را برداریم، اما مادامی که بشریت به اون الگوهای اصیل قرآنی برنگردن، نمیتوانن راه سعادت پیدا کنن. زیبا فرمود آقای من حسین که درود خدا بر او و سلام ملائکت الله بر او و درود جن و انس بر او، فرمود لکم فی اسوه، در من حسین اسوه ها و الگوهاست. و ما هم تحت تأثیر واقع شدیم. زرق و برق دنیا، اکتشافات و اختراعات، تکنولوژی و صنعت، انقلاب اقتصادی و انقلابهای فکری، فرهنگی و اجتماعی ما را مرغوب ساخت و ما هم با اون که متدین و مسلمانیم از الگوهای قرآنی و دینی خود داریم عملا اعراض میکنیم. یعنی چی؟ ما امروز اشد نیاز به حسین ابن علی داریم، اشد نیاز به ائمه هدا داریم. حسینی که در مورد او دشمنش معاویه گفت فوالله ما ارا فیه موضعا للعیب، من عیبی در حسین مشاهده نمی کنم. خوبی جایی است که دشمن اعتراف بکند. و برای پسر گستاخش یزید سفارش کرد، پسرم یزید
کار حکومت رو سر و سامان دادم، از بزرگین جهان اسلام بیعت گرفتم، همه بیعت کردم. چند نفر مانده که بیعت نکرده است؟ عبدالله زبیر یک، عبدالله عباس دو و حسین ابن علی سه. به عبدالله زبیر و عبدالله عباس هر کار کرده کار ندارم، اما نزدیک حسین نرو، با حسین درگیر مشو. جایگاه حسین در بین امت اسلامی جایگاه رفیع است. او نواده رسول الله است، او پسر زهرا است، او پسر علی مرتضی است. زهرا و علی و رسول الله در اسلام جایگاه خاص داره، ولی این پسر گستاخ و نفهم و عیاشش به سخن پدرم گوش نداد و اولین هجمه را نقطه مقابل مدینه و حسین ابن علی انجام داد که هم خود رو تباه ساخت و هم جامعه بشری و اسلامی رو به فقدان حسین ابن علی و یارانش مبتلا کرد. که اگر او به سخن پدری نابخردش هم گوش میکرد، این فاجعه در جامعه اسلامی رخ نمیداد. حالا اتفاق افتاد. به هر حال عرض ما این است که امروز بشر به الگوهای ناقص بسنده کرده است و به الگوهای ناقص رو آورده است. حتی الگوهای ناقص ندارن، گفتم به افسانه پرست شدن، خیال پرست شدن، فقط میخواهن با یک مشت مسائل واهی و هیچ خودشان را پر کنن. امروز جدن بشریت خلای معنوی احساس می کند، اصلا به فقدان معنویت مبتلا شده است. بیماری های روانی در جامعه غرب غوغا می کند. مطب دکتران روانشناس و رواندرمانی اصلا به اندازه شلوغ است که به کس نوبت نمی رسد. اونجا هم که بریم چی به ما میگن روانشناسان و رواندرمانان؟ همش واهی و خیال بافی. خیال کن خانه عالی داری، خیال کن همسر خوب داری، خیال کن مرکب راهوار داری، خیال کن صدها جریب زمین پارک داری، خیال کن رئیس جمهور مملکتی، خیال کن سعادتمندی. همه را فرض کن و با فرضیات یک نیم ساعت روان شخص را آرامتر میکنن. ما به خانه خیالی و پارک خیالی و موتر خیالی و سعادت خیالی و آرامش خیالی و امنیت خیالی که آرام نمیشیم. الا به ذکر الله تطمئن القلوب، دلها با یاد خدا آرامش پیدا میکند. خدا را در دل بشر نهان نکنی و زنده نکنی، در غیر یا هر خدا هر چی بگوی آرامش نصیب بشر نمیشود. و اخیراً هم آمدن روان درمانی رو شروع کردن. روان درمانی که از روش های بسیار جدید و مدرن دنیای امروز است، میخواهد معانی رو القا کنه برای ما. این رو میگه معنی درمانی. قبلا روان درمانی بود، فقط یک ساعت و نیم ساعت این آدم رو یک مقدار راحت تر و آرام تر میکرد. در حالی که معنویت نباشه، اخلاق اسلامی نباشه و اتکاب خدای منان نباشه، ارتباط با او نباشه، تعبدیان نباشه، دیگه آرامش در جهان نیست، امنیت در جهان نیست. امنیت فکری، امنیت روانی چگونه امنیت است که خانم یا آقا خانه داره، موتر داره، همه چیز داره، ولی خود رو از طبقه هفتم پایین میاندازن. شبها بدون تا تابلت مصرف نکنه خواب نمیره. تابلت هایی که در انگلستان مصرف میشه آمارشون از میلیون ها میگذره که در هر شب چقدر میلیون تابلت مصرف میکنه تا اینا خواب میرود، چقدر مصرف میکنه تا این که مثلا غذا برای اونها لذت پیدا بکنن. حتی در این اواخر با عرض معذرت استفراغ میکنن توسط وسائل و دستگاه ها تا دوباره اشتها خلق بشه و غذا بخورن. لذت بشر فقط در خوردن خلاصه شده است. آرامش در کجاست؟ به خاطر که دنیای امروز خالی و عاری از معنویت شده است.
خاری و عالی از معنا، روان درمان، روان معنی درمانی رو شروع کردن. معنی درمانی میخواهند معنویت قلابی بسازن، آرامش قلابی بسازن و همینطور و تبلیغ میکنن. در حالی که ما به معنویت واقعی نیازمندیم، به آرامش واقعی نیازمندیم، ما به خب قناعت و مناعت واقعی نیازمندیم، ما به شجاعت و حلم واقعی نیازمندیم، ما به عفت و پاکدامنی واقعی نیازمندیم، ما به دانایی‌ها و ارزش‌های واقعی نیازمندیم، نه به این که برای ما بسازند. اصلاً مسخره است که با احکام اسلامی و عقاید اسلامی مخالفت کنند ولی محصول اسلامی را قبول داشته باشند. معنویت محصول عقاید و احکام است، اخلاقیات محصول عقاید و احکام است. نمیشه معنویت را از احکام عقاید جدا کرد. برادران و خواهران، عقاید اسلامی و اصول حقه اسلامی به منزله ریشه‌های قضیه است که ما میگیم اصل، عرب ها میگه اصل، ما میگیم ریشه. فروعات اسلام که عرب ها میگه فرع، ما میگیم شاخه. اسلام درختی است دارای ریشه و دارای شاخه و تنه، و اما اخلاق میوه این درخت است، ثمره این درخت است. همون گونه که شاخه ها فرع ریشه هاست، میوه هم فرع هر دوی هست. در اثر تعامل ریشه و شاخه میوه ایجاد می شود. درختی که شاخه نداشته باشد میوه نخواهد داد. درختی که از شاخه و برگ خالی باشد هرگز میوه نخواهد داد. میوه دقیقاً محصول تعامل ریشه و شاخه و برگ هاست. پس امروز بشریت میوه را می خواهد ولی با درخت و ریشه مخالفت می کند. اخلاق اسلامی، معنویت، آرامش، حلم، شجاعت، هر آنچه که از ارزش‌ها بخواهم مفصل بحث کنم فرصت نیست، یک جلسه نمیشه انسان به همه مسائل برسد. اینا دقیقاً محصول عقاید اسلامی و احکام اسلامی است، ولی امروز با عقاید اسلامی مخالف، با احکام اسلامی مخالف، ولی معنویتش رو میخواهد. مانند اینه که آدم با اصل موافقت کنه اما با زنبور و زنبورداری مخالفت کنه. آقای محترم، اگر تو اصل میخوای مجبور زنبور و زنبورداری را قبول بکنی، نمیشه منهای زنبور و زنبورداری به اصل دست پیدا بکنی، نمیشه منهای گاو و گاوداری به شیر دست پیدا بکنی. تو با گاو و گاوداری، با دام و دامداری مخالف، حالا طرفدار شیر تبدیل میکنی، هی شیر خوب است، هی چنین است، اما بگیم خب گاو و گاوداری، بگیم نه با او مخالفیم. امنیت اسلام را میخواهی، معنویت او را میخواهی، عافیت او را میخواهی، آرامش او را میخواهی، کاهش جرم و جنایت را میخواهی که نجات بشر را از روانهای بسیار خطرناک و کشنده میخواهی که حتی بچه های 5-6 ساله و 7 ساله مکتب با تفنگچه دیگران را میکشد، از این حالت نجات پیدا بکند، اینا را میخوایی و تبلیغ میکنی و هی، اما با عقاید، با اصول، با ریشه ها و اساسات و رکن ها و هم با فروعات و احکام اسلامی و دینی مخالف. نمیشه منهای عقاید اسلامی و احکام اسلامی اخلاق ساخت و امنیت ساخت، مگر اینکه اصل رو اصل مصنوعی بسازیم که امروز همه چیز مصنوعی شده. ولی اصل مصنوعی رو ما کار نداریم، چیز دیگری است. ما گل مصنوعی داریم، اصل مصنوعی، نمیدونم شیر مصنوعی، معنویت مصنوعی، آرامش مصنوعی، همهش امروز تصنعی شده است. عزیزان و برادران، ما به گل واقعی نیاز داریم، به اصل واقعی نیاز داریم، به شیر واقعی نیاز داریم، به ارزش واقعی نیاز داریم، نه به چیزی که ارزش نیست ولی او رو ارزش به ما یاد، به ما ارزش تلقی کنن و بگه بله این ارزش، و ما رو هم بقبولونه که بله این ارزش است. امروز همه ارزش ها تصنعی شده، ارزش ها مصنوعی شده، در حالی که اونو ارزش نیست. لکم فی اسوه، چقدر زیبا فرمود آقای من حسین ابن علی، در من حسین نمونه ها و الگوهاست.
امروز مشکل جامعه بشری همین است. بیاین بشریت به تعالیم انبیا برگردن، اکتشافاتشون رو، اختراعاتشون رو، ترقیاتشون رو وصل بکنن با معنویت. مشکل جهان غرب اینه که بله اکتشافات دارد، اختراعات دارد، ترقیات دارد، به مهتاب رفتن، به مریخ هم میخواهند بروند، ولی از معنویت ماندن. از حالا بقیه رو عرض نمی کنم، ولی در جهان شرق اختراعات و اکتشافات نیست، اما آرامش و معنویت هست. شما یاد دارید در هزار جا پدران و مادران ما اول شب تا آخر شب میخوابه، اصلا ککش نمیگذد، آرامش روحی و فکری که اونا داره، اصلا هرچه مصیبت سرشم بیاید با یک یا الله گفتن تخلیه میشه و همه را تحمل میکنه. تحمل مصائب از ایمان و باور و از آرامش و اطمینان قلبی ایجاد میشه. والله ایمان به خدا نبود، مذهب نبود، دین نبود، علایق مذهبی نبود، ارزش‌های مذهبی نبود، هزاره و هزارجات هیچگاه در مقابل این همه جفاها و بی‌مهری‌ها و حملات دو حکومت‌های ظالم و فاشیست نمی‌توانست مقابله بکند. فقط مردم ما رو که استوار نگهداشت و استخوان حداقل باقی ماند، همین عقیدهش، عقیدهش به خدا، ایمانش به خدا. خب سرزمینش رو گرفتن، علفهایش رو تسلیم کوچی کردن، حتی برای ریشه های گیاه هم منجپولی وضع کردن و مکتب رو ازش گرفتن، تلویزیون و روزنامه رو ازش گرفتن، مطالعه رو ازش گرفتن، همه چیز رو گرفتن و برایشون هم مالیات پشت مالیات، فشار پشت فشار، جفا پشت جفا. ولی باز همین مردم ما با رفتن به خانه حسین، با رفتن به تکیه خانه ها، با رفتن کنار یک روحانی و عالم، با ریختن چند قطره اشک خودشون رو حفظ کرده است. از زبان یکی از بزرگان شنیدم قبل از سال 57 که کودتا پیروز بشود، کمونیستا بین هم صحبت ها داشته بوده و گفته بوده که بله عامل عقب ماندگی هزاره ها مذهب هزاره هاست، دین هزاره هاست. وقت حسینی ها رو از اینا بگیریم، دین و مذهب رو از اینا بگیریم، دیگه اینا رشد میکنه. چنانچه امروز هم یک عده یا وسرا این چنین فکر باطل دارن، اما یک نفر از همو کمونیستا که شعله‌ای بودن، او گفته بود مردم اگر شما هزاره رو میخواهید، قوم خود رو میخواهید، مردم خود رو میخواهید، مذهب رو از او نگیرید. دیگه خوب شهر رو که از اونا گرفتن، مدنیت رو که از اونا گرفتن، تلویزیون و روزنامه رو که از اونا گرفتن، مکتب رو که از اونا گرفتن، برای مردم شما هیچ چیز نداد، فقط چیزی که باقی ماند علایق مذهبی، باورهای مذهبی. باور مذهبی رو شما بخواید از اونا بگیرید، دیگه پناهگاه نداره این مردم، به کجا پناهنده شود؟ و اینجاست در قتل عام‌ها و 62 درصد مردم ما قتل عام شد، ولی مادری که 2 شهید داده، 5 شهید داده، 10 شهید داده، با رفتن به خانه حسین تحمل میکنه، این مصیبت را سخته نمیکنه، در حالی که جهان امروز موترش آتش بگیره میمیره، خانه اش را سیل خراب بکنه همون لحظه سکته میکند. امروز دنیایی شده است که همه اسیر سکه و پولند و موشهایی هستند که سکه را میپرستند. امروز لذت و قدرت و ثروت اصول امروزی شدند و همش هم مادی هستند، ثروت، لذت، قدرت. و بسیار نابخردی است که آدم به خاطر ثروت جان خود را از دست بدهد، اصلا معقول نیست. امروز کجاست تحمل و برد و باوری و شکیبایی ها؟ ولی قرآن میگه الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون. کسانی که به او سختی ها رو آورد، مصائب رو آورد، با ایمان به خدا و باور به خدا و ذکر یا الله آرامش پیدا میکنه. این آرامش را ما داشتیم
و این سخن اون شعله‌ای در دل تاریخ مانده است. می گفت تنها پناهگاه برای این مردم دین است و مذهب است. این پناهگاه را از این مردم بگیرید، یه چیزی برای این مردم باقی نمی ماند. خوب کمونیست هم باشه، کمونیست عاقل باشه، واقعا هم خودشون رو تباه کرد، هم ما رو تباه کرد کمونیست ها. نه برای خودشون چیزی باقی ماند، نه برای ما چیزی باقی گذاشت. ای آمدن چسبیدن به تخریب حسینیه ها و بردن علما و زندانی کردن صاحبان مدرسه و مدرسین و هی افتادن به جان زمینداران و که اینها فیودال هستن، تیولدار هستن، زمیندار هستن، افتادن به جان سرمایه داران. هی شعار نظام کارگری و پرولتاریایی در حالی که در کجاست؟ در افغانستان سرمایه کجا بود؟ در افغانستان زمیندار کجاست؟ در افغانستان فیودال کجاست؟ اصلا نمیدانست که چی میگوید. مارکس که یک نابغه بود، او در مقابل غرب مبارزه کرد، کتابش به نام سرمایه چاپ شد که اقبال لاهوری در وصف کتاب مارکس میگه صاحب سرمایه از نسل خلیل، یعنی آن پیغمبر بی جبرئیل. این در وصف مارکس گفته شده. او نابغه بود، او در مقابل نظام اقتصادی غرب کتاب نوشت، سرمایه‌داری غرب رو محکوم کرد. کارخانه دارانی که 10,000 کارگر داشتن، 5,000 کارگر داشتن، اونا را در افغانستان کجا بود سرمایه میشون به جان سرمایه دارا افتادین؟ کجا زمیندار در افغانستان که به جان زمیندار افتادین؟ فقط خب بردن همه را. در همه روزها لیست 5,000 شهید بیرون داده شد که سراسر کابل و سراسر افغانستان عزا شده بود. 5,000 لیست به امضای یک نفر عارف عثمان کشته شهید شده است و همینطور لیست های دیگری که از آقسا و سازمان جهنمی خاک در افغانستان بر جای ماندن. علاوه عرضم اینجاست که برادران عزیز، امروز هم یک عده فکر میکنن و خیال میکنن که اگر مذهب رو از این مردم برداشتیم، حسین رو برداشتیم، علی رو برداشتیم، دین رو برداشتیم، مردم ترقی میکنن. نه، ترقی در این مسائل نیست. مادامی که ما کار نکنیم، مادامی که ما درس نخوانیم، مادامی که ما بین هم برادر نباشیم و جنگ ها و دعواها را بر نداریم و این نفاق های داخلی را و قومیت ها را، حدود ها و مرز های خود ساخته را بر نداریم، ما رشد میکنیم. دیگر را کار کردن. مذهب عامل عقب ماندگی ما نبوده است و نیست. دین عامل عقب ماندگی ما نبوده و نیست. اسلام عامل عقب ماندگی ما نبوده و نیست. قرآن عامل عقب ماندگی ما نبوده و نیست. عامل عقب ماندگی ما چیزای دیگر بوده است. خیلی خوب، این آقا درس نخونه، کار نکنه، تلاش فعالیت نکنه، مسافرت این طرف اون طرف دنیا نکند، دین خود را، نماز خود را، روزه خود را، حج و خمس و زکات خود را رها بکند، ببینیم که ترقی میکنه یا نمیکنه. به هر حال بنده در ایام عاشورا در سیدنی همین مسائل رو عرض کردم، همه از دین گفتم، از اسلام گفتم، ولی تفکیک کردم. برادران عزیز، ما از اسلام دفاع میکنیم نه از مسلمان ها، ما از دین دفاع میکنیم نه از دینداران، ما از شریعت دفاع میکنیم نه از متشرعین، ما با اعمال مسلمانان و متدینان و متشرعان سخن و حرف داریم. اعمال اینها اعمال اسلامی نبوده، بر اساس معیارهای دینی نبوده. اگر دنیا امروز به اسلام به چشم بد میبیند، چون رفتار ما غیر اسلامی بوده. نام ما دیندار بوده اما رفتار ما غیر دینی بوده. نام ما مسلمان بوده، رفتار ما غیر اسلامی بوده. نام ما متشرع بوده، رفتار ما غیر شرعی بوده. کدام جای ما با شریعت اسلام برابر بوده است؟ امروز رفتار بد مسلمان ها را به حساب اسلام نگذارید. رفتار خلاف دیندار متدینان را که متدین واقعی نیستن، حالا ظاهرا میگه متدین، به حساب دین نگذاریم. خلط قضیه اینجاست، این یک سفسطه است. اسلام چیزی است و مسلمان چیز دیگر. اسلام
اصلا نقص نداره و عیب نداره و ائمه خدا عیب و نقص ندارن، پیامبر اسلام عیب و نقص ندارن، عیب و نقصی که اصلا از ما مسلمان ها هستن که ما رفتار خود را اصلاح نمی کنیم، بر اساس معیارهای شرعی و دینی استوار نمی کنیم. علاوه اگر من از اسلام دم میزنم، از دین، از شریعت، از کتاب، از قرآن، از آخرت، از ارزش‌های دینی، و این معنا نیست که من رفتار با جور رو صحه بگذارم، انتحار رو صحه بگذارم، خشونت‌های بی‌معنیه که جهاد نام نمی‌شود من صحه بگذارم، عقب ماندگی‌ها رو صحه بگذارم، استخوان شکنی‌ها رو صحه بگذارم، افتها را صحه بگذارم. اینطور نیست برادران عزیز، جان ما فدای اسلام، فدای قرآن، فدای شریعت. در این اسلام جز نجات بشر چیز دیگر نهفته نیست.